بفهم. این دری که میبینی، این اتاقی که اینجا هستش، این اتاق مخصوص زندگی اون دربان قلعه بوده. این نگهبان قلعه در داخل این قسمت زندگی میکرده که آخرین دربون این قلعه این فاطمه جان بوده. تا زمانی که فاطمه جان زنده بود هر کسی اجازه اومدن به داخل این قلعه را نداشت. اهالی روستا وقتی کار داشتن میخواستن وسایلی از اتاقشون برداشتن کنن، میومدن اینجا در میزنن و به همراه فاطمه جان وارد خود قلعه میشدن، در اتاقشون رو باز میکرد، وسیله‌ای که میخواستن برداشت میکردن و برمیگشتن. 20 سال پیش وقتی که فاطمه جان فوت کرد دیگه در این قلعه باز موند و خیلی از قسمت‌های قلعه خراب شد. خب ببینید اگر راهزنها تا اینجا را پیش اومدن، تازه میرسیدن به حیات اولیه قلعه، دوباره اینا تکرار میشد، از روی برجک‌های نگهبانی به روی راهزنها یا دشمنها تیراندازی میشد، از روی حفره‌های رو دیوارها تیراندازی میشد و بعد دوباره اگر این سیستم رو رد میکردن تازه میرسیدن به در دوم قلعه که با هم میریم میبینیم. در جریان باشید این قسمت از قلعه مخصوص کاروانی ها بوده. ما گفتیم این قلعه اولین و بزرگترین بانک جهانی هستش. چرا؟ اون کاروانی که از هندوستان حرکت میکرد به سمت اروپا میرفت، در مسیر جاده ادویه بیزینس میکرد، پول و طلاهایی را به دست می آورد. میگفت اگر من این مسیر را برم احتمال داره راهزنها در طول مسیر این طلا و جواهرات را از من بگیرن. میومد اینجا به اتاق امانات این قلعه اون طلا و جواهراتش رو تحویل میداد و ادامه مسیر را میرفت و در هنگام برگشت به سمت هندوستان برمیگشت اینجا داخل قلعه اون طلا و جواهراتش رو تحویل میگرفت و به محل زندگیش برمیگشت. حالا بریم در دوم قلعه رو با هم ببینیم. ببین در بعدی قلعه اینجا واقع شده بوده که الان متاسفانه آثاری از اون در دیگه باقی نمونده. و در سوم قلعه که روکش آهن وجود داره اینجا واقع شده. این در روش روکش آهن وجود داره که به هیچ عنوان این در آتش نمی گرفته و در بالای سر در ما 2 تا حفره داریم. حفره اول که روی سقف واقع شده، اگر راهزنها تا اینجا پیش اومدن دشمنا از روی حفره بالا روشون روغن مذاب سرب میریختن که به هیچ عنوان به این در نزدیک نشن. اگر به هر روشی این آهنات، این ورقهای آهنی شکسته شد و در آتش گرفت، از روی حفره دوم روی در چی میریزن؟ آب سرد میریختن که این در آتش نگیره. این قلعه 12 تا راهرو داره. این قلعه 468 تا اتاق داشت، بنابراین هر اتاق 468 تا ما دونه چی داشتیم؟ در داشتیم. 468 تا قفل داشتیم. قفل‌های زمان قدیم از جلو باز نمیشد، کلیداش از جلو نمیخورد به در، مجبور بودن دستشون رو از اینجا وارد کنن داخل و کلیدا ببرن داخل از اینجا باز کنن. دلیلش چی بود؟ دلیل اینه اگه کلید روبرو میخورد میشد با هر شاه کلیدی این در رو باز بکنه. قفل‌های زمان قدیم به این حالت بود. ببینید این تعداد اینجا میخکایی که اینجا وجود داره، ما در مقابلش روی قفل اینجا سوراخ داریم. این کلا میرفته وارد این میشده، فقط این کلید به این قفل میخورده، ما هیچ کلید دیگه به این قفل نمیخورده. وقتی از این داخل میکردن این به این حالت این قفل جلو عقب میکردن، دسته بس میرفت داخل، قفل اینجا قرار داشت، به این حالت اینا جلو عقب میکردن. خب این چوبی که از اینجا میومد بیرون کجا وارد میشد؟ تشریف بیارید اینجا. وارد این حفره میشد و در بسته میشد. تمام 468 اتاق این قلعه درشون به این حالت باز و بسته میشد که حالا میخوایم با هم بریم داخل راهروها را با هم ببینیم. خب تشریف بیارید. خب تشریف بیارید بریم از اینجا بالا و ویو کلی قلعه رو داشته باشیم و بعد بیایم پایین و قسمت‌های پایین قلعه رو ببینیم.
این یکی از اتاق‌ها هستش که مخصوص یه خانواده بوده و این حفره‌هایی که می‌بینید در دیوار واقع شده جاهایی بوده که گندم و جوهاشون رو نگهداری می‌کردن. ببینیم مسیری که ما اومدیم تا این برج بالا یه مسیر سختی بود و باریک بود. دلیلی که این مسیر را اینقدر باریک می ساختن و عبور ازش یه خورده دشوار بود این بود که اگر راهزنها تونستن وارد قلعه بشن سریعه نتونن کل قلعه را محاصره بکنن و زمان داشته باشن مردم که یه جوری از این قلعه برن بیرون. این هم یه ویو کلی از ارگ بزرگ سریز که این اتاقایی که میبینید که گفتم 468 اتاق داره. این لول قلعه طبقه سوم قلعه هستش که متاسفانه به مرور زمان و عدم رسیدگی خیلی از قسمت‌های قلعه خراب شد. امیدواریم حالا در آینده دولت کمک کنه و بتونیم این قلعه رو مرمتش بکنیم. این 12 راهرویی که گفتم بهتون در 3 طبقه وجود داره این یکی از راهروها هستش. یه تعویض طبقاتی هم زمان قدیم بوده. کسایی که وضع مالیشون خوب بوده احتمالاً تو طبقات بالایی زندگی میکردن و ضعیفا در طبقات پایینی زندگی میکردن. اون اتاقی که اون بالا میبینیم اون اتاق شاهنشین اینجا بوده. اگر راهزنها دور تا دور قلعه رو محاصره کردن، دشمنات محاصره کردن نتونستن وارد قلعه بشن، 2 حالت مردم قلعه از پا در میان و مجبور میشن در قلعه رو باز کنن. یکیش از نظر تشنگی بوده، یکی از نظر گرسنگی. از نظر گرسنگی که اینا گرسنه نمیشدن چون محصولات کشاورزیشون رو اینجا نگهداری میکردن، بنابراین از نظر گرسنگی مشکلشون حل بود. دومین مشکل آب بوده، یا تشنه بشن آبای ورودی به قلعه را حذف بکنه دشمن یا اینکه آلوده بکنه. برای این هم یه فکری کرده بودن، اومده بودن در داخل خود قلعه چاه کنده بودن که نیاز به آب بیرون نداشته باشن. یه تدبیر دیگه هم که خرج داده بودن، مثلا این چاه الان حدود 40 متره که در 40 متری حدود 40 متری این چاه به آب میخورده. اومدن در عمق 12 متری یک کانال زده بودن به بیرون از سریست که اگر راهزنها وارد شدن و مردم چاره دیگه نداشتن بچه ها و خانم ها را از این راه میفرستیدن به بیرون از سریز. میگفتن که این راه به قلعه مهربادین مهریز راه داره، بدون اینکه دشمن متوجه بشه مردم میرفتن به سمت بیرون. خب گفتیم این قلعه اولین و بزرگترین بانک جهانی هم هستش، پس ما یه نقطه‌ای داشتیم که اون طلا و جواهرات رو اونجا نگهداری میکردن. اون اتاقی که اون بالا میبینید تشریف بیارید. وقتی کاروانی ها به اینجا می رسیدن طلا و جواهراتشون رو تحویل میدادن به صندوق امانات که اینجا صندوق امانات بوده. این حفره هایی را که می بینید اینجا هستش، طلا و جواهرات رو در داخل هر حفره میگذاشتن، روش یه خش میذاشتن، میبستنش، یه نشونه میذاشتن روش که اون نشونه رو فقط مسئول همین قلعه به اضافه اون صاحب جنس میدونسته که در مسیر برگشت میومده اینجا اون نشونه رو میداده، اون طلا و جواهراتش رو تحویل میگرفته و ادامه مسیر رو میرفته به سمت محل سکونتش. خب حالا میخواد یکی از راهروهای بالا رو ما بریم با هم ببینیم. تشریف بیارید. ببینید
در داخل هر اتاق ببینید ما هم محل ذخیره گندم و جو داشتیم و این شکسته هایی هم که میبینید اینجا وجود داره اینا خمره ها بوده. خمره ها هم جایی بوده که گندم و جوهاشون اضافه اگر از محل ذخیرهشون داشتن میریختن در داخل این خمره ها نگهداری میکردن که به زبان یزدی به این خمره ها میگن تپو. تشریف بیارید ببینید در تمام اتاق ها ما اینجور محل ها رو برای ذخیره داشتیم. یه زمانی میشد خب که کسی حمله بین این کاروانی ها دوست و آب در میومد. یه تیکه از این کاروانی حالا یه چیزی بر می داشت و شروع میکرد از این مسیر رفتن، چون درب ورودی که همیشه نگهبان داشته، فکر میکرده که از اینجا که فرار بکنه میتونه از این قلعه خارج بشه. از اینجا که شروع میکرد میرفت فکر میکرد در حال فرار کردن است و راهی داره که فرار کنه. بعدش از کجا میومد بیرون؟ دقیقاً اون از همین طرف میومد به سمت بیرون، یعنی راهی برای گریز نداشت، فکر میکرد که داره فرار میکنه. دوباره از اینجا میومد بیرون و اینجا جلوشو میگرفتن. ما ببینید گفتم ما در داخل خود قلعه محل ذخیره آبم داشتیم که اینجا همون آب انبار هستش که حالا خراب شده و در جریان باشه که آب انبارها هم زمان قدیم با ساروج ساخته میشد. ساروج هم که از سفیده تخم مرغ و آهک و خاکستر ساخته میشد که تمام سدها، تمام جاهایی که با رطوبت سر کار داشتن ملاتشون همون ساروج بوده. این هم یکی دیگه از برجک‌های نگهبانی هستش در حیات اولیه. این قلعه از نظر قدمت مربوط به دوره ساسانی هستش. 1800 سال قدمت خود قلعه هستش. این قلعه به اولین و بزرگترین صندوق امانات یا بانک جهانی معروف هستش و از نظر سیستم حفاظتی فوق پیشرفته هستش و چند لایه حفاظتی داره این قلعه. اولین سیستم حفاظتی این قلعه این برجک های نگهبانی هستش که از روی این برجک ها بر روی راهزن ها و دشمن ها تیراندازی میکردن. و دومین سیستم حفاظتی این حفره هایی هستش که در داخل دیواره ها واقع شده. این حفره ها به این شکل بوده. کسایی که داخل بودن دید و زاویه دید زیادی داشتن نسبت به بیرون، ولی کسایی که بیرون بودن زاویه دید کمتری داشتن. از داخل این حفره ها بر روی سر دشمن ها تیراندازی میکردن. و سومین سیستم حفاظتی این خندقی بوده که دور تا دور این قلعه کشیده شده. برعکس گمانی که تمام مسافرها و راهنماهان گردشگری میکنن که این خندق در داخلش آب وجود داشته، این خندق اصلا آبی داخلش وجود نداشته. زمان قدیم عمقش از این بیشتر بوده و چوبهای نوک‌تیز در داخلش ریخته بودن برای اینکه دشمن نتونه وارد این قلعه بشه. آب وجود نداشته چون متریال این قلعه چیه؟ خشت هستش و خشت با آب سازگاری نداره. و بعد سیستم حفاظت این قلعه میشه در ورودی اصلی قلعه که هم به عنوان
پل استفاده می شده، هم به عنوان در که زمانی که در بسته می شد کسی دیگه نمیتونست از این خندق عبور کنه و برای ورود مجبور بودن این در بیاد پایین و باز بشه که مردم بتونن وارد قلعه بشن، که متاسفانه اون در قدیمیش خراب شد و این در جدید گذاشتن و اون بالا روی اون تیرک ها چرخ زنجیرها بود که اون در به صورت ریلی می اومد به سمت بالا.